والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآل سيدنا محمد بعداد فضل الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله. محترم حاضرین، ما بحضور شما یک تحفه نبوی را پیش میکند که الفاظ همین تحفه این است که السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. محترم حاضرین، این روز از طرفی استاذا برای ما کدام موضوع داده شد، موضوع برای فضیلت سلام است. محترم حاضرین، در قرآن عظیم الشان الله پاک مهربانی میکند: و اذا حییتم بتحیة فحیوا باحسن منها او ردوها. ترجمه: هر وقت برای شما که کس تحفه را پیش میکند، شما از او تحفه خوب را پیش کند یا تحفه خود او را پیش کو. محترم حاضرین، در یک حدیث آمده حضرت عمران ابن حسین رضی الله تعالی در یک حدیث روایت میکند که بیشک یک نفر آمد و فرمود: السلام علیکم. جواب پیغمبر علیه السلام باشیز فرمود: حضور علیه السلام ده. باز دیگر نفر آمد و فرمود: السلام علیکم و رحمت الله. جواب پیغمبر علیه السلام باشیز فرمود: حضور علیه السلام 20. باز دیگر نفر آمد و فرمود: السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. جواب داد پیغمبر علیه السلام باشیز فرمود: حضور علیه السلام 30. محترم حاضرین، از این حدیث برای مایان معلوم شد که سلام بسیار نیکی حاصل می شد. محترم حاضرین، در یک حدیث آمد حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود است: او نفرمایا نیز کدام که مشابهت می کند بغیر از مایان مشابهت نکند همراه یهود و نصارا. بیشک سلام یهود با اشاره انگشت و سلام نصارا با اشاره دست است. محترم حاضرین، برای مایان ضرور است که مشابهت یهود و نصارا را نکنید و لہذا برای مایان ضرور است که طریقه اسلام را بجای عمل کند. محترم حاضرین، در یک حدیث آمد حضرت انس رضی الله تعالی عنه از این حدیث روایت میکند که بیشک حضور علیه السلام فرمود است که ای بچه، کدام وقت شما داخل شده در خانه خود سلام بگویید، میباشد همین سلام برای تو هم برکت است و نفرای همین خانه هم برکت است. محترم حاضرین، از این حدیث برای مایان معلوم شد که سلام بسیار برکت دارد. محترم حاضرین، در یک حدیث آمد حضرت علی رضی الله تعالی عنه می فرماید که بیشک حضور علیه السلام فرمود است که یک مسلمان از برای دیگر مسلمان 6 حق است. یک مسلمان از برای دیگر مسلمان روبرو شد، سلام واجب است. دوم، که یک مسلمان با دیگر مسلمان دعوت کند، دعوت قبول کند. سه، که یک مسلمان عطسه کند، باید که دیگر مسلمان الحمدلله بگوید. چهارم، کدام وقت که بیمار شد باید که پرسان بکند. پنجم، کدام وقت که یک مسلمان وفات شد جنازه برآورد. شش، کدام چیزی با خود خوش دارد باید که دیگر مسلمان هم خوش دارد. محترم حاضرین، از این حدیث برای مایان معلوم شد که یک مسلمان از برای دیگر مسلمان سلام جواب حق است. محترم حاضرین، در یک حدیث آمده که بیشک یک نفر سوال کرده از حضور علیه السلام کدام اسلام بهتر است؟ فرمود حضور علیه السلام: شما طعام بدهی و سلام بگویی. نفر نشناسی کدام نفر که نمیشناسی. و آخر دعوانا الحمدلله.